جور استاد به زمهر پدر. رسم دنیا در همین است، هر کیایت رفتنی است، بعد مردن نام نیکش بر زبانها ماندنی است. با تأثر فراوان دریافتیم که غلام احمد نادی، سابق مدیر عمومی لیسه عالی ابیبیه، در اثر مریضی که عاید آلشان بود در غربت سرا در شهر نیویورک جان فانی را اودا گفته و به رحمت عقل پیوست. مرحوم غلام احمد نادی در سال 1931 در یک فامیل متدین و روشن فکر چشم به جهان گشود. بعد از فراغت دوره تعلیمی از لیسه عالی ابیبیه، نظر به علاقه سرشار که در تربیت اولاد وطن داشت، رشته مقدس معلمی را مسلک قرار داده و در مکتب مسعود سعد به صفت معلم تدریس را آغاز و با یک عشق سرشار و با کمال خلوص نیت به تربیت اولاد وطن بذل مساعی داشته و با کمال جدیت من عیس یک مربی با کفایت و مهربان ایفای وظیفه نمود. در گذشته جناب نادی صاحب یک جای بزرگ برای معارف افغانستان است. مرحوم غلام احمد نادی در طول دوره خدمت صادقانش، علاوه بر آن که با ادای مدال های عالی پوهنه و تحسین نامه های زیاد موفق گردیده، مستحق به بورس تحصیلی کشور لبنان شناخته شده و برای تحصیلات عالی برای مدت به کشور لبنان مسکن گزیر شد. مرحوم مغفور غلام احمد نادی بعد از ختم تحصیلاتش با موفقیت به وطن برگشت و به صفت مدیر عمومی لیسه ابیبیه موظف گردید. در عین زمان او یک مدیر با دیسپلین، مهربان و نیکنامی که هزاران شاگرد موفق و دلسوز به جامعه تقدیم نموده و همیشه می گفت که در قسمت تعلیم و تربیه اولاد خودم با شاگردانم نزد من کدام فرق وجود ندارد. چیزی که برای اولاد خود روا دارستم برای شاگردانم نیز می خواهم. مرحوم غلام احمد نادی شاگردان متعدد به جامعه افغانی تقدیم کرد. تعداد از آنها با پست های مهم چون وزارت، دانشگاه و سایر مقام ها وظایف عمده‌ای را انجام داده و یک تعداد آنها در اجرت یا در غربت سرا به وظایف بس مهمه در خدمت مردمشان قرار دارد. خواستم با دو تن از آنها صحبت کرده و نظرات یا خاطرات شیرینشان را از مرحوم مغفور غلام احمد نادی گرفته و با شما خوبان قسمت کنم. آقای خلیل احمد نجمیار، سابق رئیس شرکت آریانا و فعلا مسکن گزین در ایالات متحده ای امریکا، که در دوران ابتدایی مکتب مسعود سعد شاگرد مرحوم مغفور غلام احمد نادی بود، خاطراتش را این گونه بیان میکند. بله، ما خاطره خوش از جناب مرحوم نادی دارم، برای اینکه اونا در این زمانی که صفت استادی رو بر ما داشتن، ما در مکتب ابتدایی بودیم، مکتب مسعود سعد، هم معلم ریاضی ما بودن، هم سرمعلم مکتب ما بودن. یک آدم بسیار لایق، یک آدم بسیار با دیسپلین، از معلمینی که در اون زمان بود، بدون از اینکه کس را لط کنه، بدون از اینکه تهدید کنه، واقعا کل ما میترسیدیم. از اون خاطر درسایش بسیار بخوبی، هم بخوبی درس میداد، هم بخوبی کل شاگرده یاد میگرفت. خدا جنت المکان بسازیشه، جنت فردوس نصیبش بفرمایه و یکی از زایی بسیار بزرگ در معارف افغانستان محسوب میشه و شاگردای بسیار زیاد را اونا تربیه کردن. جایزی را داره که شاگرده هم افتخار کنن، هم دعا کنن برشان که درسی که داشت و شخصیتی که داشت خود به خود قابل ازی بود که ما بسیار حیا میکدیم از او و هیچ شاگرده در مقابل از او در درس از او دقام نمیورد و بسیار هم صحبت شیرین داشت و هم درس خوب میداد و هم از او آدم مستفید میشد. خوب میگه زنده است کسی که در دیارش ماند خلفی به یادگارش. رو روان مرحوم مغفور نادی شاد باد. مرحوم مغفور غلام احمد نوری به 6 لسان تکلم می نمود و بعد از ختم مدیریت لیسه ابیبیه و پست های مهم دیگر چون جنرال دایرکتر و سایر پست ها را کار نموده است. مرحوم غلام احمد نوری شاگردان فراوانه دارد که فعلا به پست های عالی در کشورهای مختلف و در پست های گوناگون ایفای وظیفه می نمایند. آقای عبدالله عبادی، یک تن از شخصیت های متنفذ دینی و اجتماعی که فعلا در ایالات متحده ای امریکا در غربت سرا زندگی می کند و زمان شاگرد مرحوم غلام احمد نادی در لیسه ابیبیه کابل بود، خاطراتش را از مرحومی چنین بیان می کند. جناب نادی صاحب یک شخصیت بسیار عالم و بزرگوار و مدیر لیسه ابیبیه بود که ما هم یکی از بچه های لیسه عالی حبیبیه هستم و افتخار از این دارم که ما در دانشگاه لیسه حبیبیه ما تحصیلات خود به اتمام رساندیم. من لیسه حبیبیه را
تنها لیسه نمیدانم، مور یک دانشگاه میدانم. خاطرات بسیار خوشی از جناب نادی صاحب داریم، چون در وقت ما ایشان مدیر لیسه حبیبیه بودن، واقعا یک مدیر بسیار مدبر، بسیار مشوق. شاگردار نظم و دسپلین نگاه کنه، چون شما میفهمید لیسه حبیبیه یک لیسه بود که بسیار بچه های سرخوش داشت، بسیار بچه های کاکر داشت و بچه های اشرافزاده ها کلش در مکتب بودن. جنابشان آنقدر از محبت و صمیمیت کار میگرفت که پیش از اون هیچ فرق نمیکرد که بچه شاس یا بچه گدا، همه رو به یک چشم میدید و همیشه مشوق قضی بود که شاگردهای لیسه حبیبیه رو تشویق و ترغیب کنه که درس های تاره بخونید. ما به خاطر دارم یک روز یکی از استادای بسیار عالی و جانانه لیسه حبیبیه که خاطرات فوق العاده شیرین بچه های لیسه حبیبیه از داره، فتح محمد خان صنعتگر که استاد جغرافی ما بود و جغرافیای افغانستان ترسیم و ترسیمش کل شب استاد صنعتگر کرده. مامای مادرم میشه. مامای مادر شما میشه. خوشا به حال مادر شما که همونطور مامای نازنین داره و خوشا به حال ما که همونطور استاد نازنین داشتیم. فتح محمد خان صنعتگر به نامش افتخار میکنم. یک روز در صنف بودیم که صنف بسیار شوخی کرد. صرف شوخی کرد استاد ما سندگر سب همراه آردادی سب در اونجا بودن، البته صدا رو شنیده بودن که هر دویش را آمدن در صنف ما، گفتن بچه ها شما خوب شما بچه های خوب هستین، چرا اینقدر آواز های بلند نکشد این صرف، که کجاست معلمتون؟ گفته معلم نامده. البته آردادی سب از قار بود که اونجا ما همراه نفرها حرف میزدم که این صدای شما در مدیریت آمد. گفت تا جزایی واس سرعت گشتم، گفت که نی بچه، هدف ما این نیست که شما را جزا بتیم، هدف ما اینست که شما را تربیه بتیم. خود نادیسه بمرایش بود، گفت بچه های شما بچه های لیسه حبیبیه هستین، شما موقفتان را بفهمین، شما درک کنین که در کدام لیسه شما هستین و شما باید یک نمونه، یک سمبول برای کل معرف افغانستان باشین. و می حرفای نادیسه و سنتگرسه و ایچ آدم نمیره. حضرت موسی علیه السلام، حضرت علی علیه السلام میفرمه که من علمنی حرفا فهو مولای، هر کسی که به من یک نقطه آموخت او مولای من است. و خدمت فامیل محترم نادیس عرض میکنم که خداوند به اونا رحمت خدا شامل حالشان بسازه، بهشت برین نصیبشان باد و انسان بودن که افتخار افغانستان و افتخار فرزندان افغانستان است. در گذشته جناب نادیس یک زوی بزرگ برای معارف افغانستان است. مرحوم غلام احمد نادی مدت 45 سال در معارف افغانستان خدمات شایان را انجام داده است. مرحوم مغفور غلام احمد نادی به 6 لسان تکلم می نمود و بعد از ختم مدیریت لیسه حبیبیه و پست های مهم دیگر چون جنرال دایرکتر و سایر پست ها را کار نموده است. زنده است کسی که در دیارش ماند خلف به یادگارش. ما به نمایندگی از ملت افغانستان و به خصوص شاگردان مرحوم غلام احمد نادی با خلوص نیت از اعماق قلب درجات عالی رحمت را از بارگاه الهی التجا نموده و برای بازماندگانش به خصوص همسر و دختر نازنینش رمیله جان که واقعا یک دختر خانم مستعد با تربیت و کرکتر عالی در شهر نیویورک در اجلاس سازمان ملل متحد همیشه ملاقات می نمودم، این اندوی بزرگ را تسلیت گفته و از خداوند بزرگ برای خانواده نادی صبر جمیل آرزو می کنم. خدمات مرحوم غلام احمد نادی ثبت تاریخ معارف افغانستان بوده و ایجگاه تاریخ معارف افغانستان آن را فراموش نمی کند. روحش شاد و یاد عزیزش گرامی بود. انا لله و انا الیه راجعون. زنده است کسی که در دیارش ماند خلف به یادگارش. صبر جمیل آرزو می کنم.